وانمور کامفوباز آیرو، جدیدترین مدل از نسل پرطرفدار کامفوباز که قرار جای کامفوباز پرو و کامفوباز 2 رو بگیره، البته با قیمت بالاتر. سلام فیلاتلیا عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. یکی از خانواده پرطرفدار تو هندزفری‌ها کامفوباز از زیر مجموعه وانمور شیائومی بود که تقریبا همه نسلاش هر موقع که میآمد پرفروش میشد. حالا عضو جدید این خانواده با قیمت حدودی 3 میلیون تومان اومده به بازار و ما میخوایم تو این ویدیو بررسیش کنیم، ببینیم تونسته از نسل قبلی بهتر بشه، با کیفیت‌تر بشه و در نهایت همونقدر میتونه پرفروش بشه یا نه. ویدیو رو باید تا آخر ببینید تا ببینید این هندزفری تو بازار 3 تومن آیا ارزش خرید داره یا اینکه نه، ارزش خریدی نداره. پس بهتره کانال هیلاتو رو سابسکرایب بکنید و ویدیوهای بررسی ما رو همه رو نگاه کنید. اولین چیزی که تو بررسی این هندزفری خیلی برای من جالب بود و جلب توجه میکرد و در واقع نقطه قوت اصلی این هندزفری نویز کنسلینگشه. نویز کنسلینگ که با توجه به رده قیمتی و بازه قیمتی این هندزفری عملکرد مناسبی داره. بیشتر صداهای اطراف رو میتونه حذف بکنه و باعث میشه که شما تو محیط ایزوله قرار بگیرید که اگه داری آهنگ گوش میدی تمرکزت رو آهنگ باشه، اگه داری پادکست گوش میدی حواست پرت نباشه و در نهایت صداهای مزاحم اطرافتو نشنوی. سه حالت کلی نویز کنسلینگ، ترانسپرنسی و حالت خاموشی که داره. تو حالت ترانسپرنسی هم کاملا با کیفیت عمل میکنه، یعنی بیشتر صداهای اطرافو وارد میکنه تا شما ارتباطتون با محیط پیرامون قطع نشه. اما تو حالت نویز کنسلینگ 4 تا آپشن یا زیر مجموعه دیگه داره. یکیش برای حالتی که شما در معرض صدای هوا یا باد قرار گرفتید، مثلا توی مترو، توی تاکسی شیشه پایینه و صدای باد زیاده، یا اینکه موتور سوار هست. دومین حالتش حالت آداپتیوه که به صورت هوشمند خودش تنظیم میکنه نویز کنسلینگو بر اساس صداهایی که داره میشنوه توی اون محیط. اما اگه محیط کارتون یا محل زندگیتون خیلی پر سر و صداه و یه تایمی میخواید خیلی فوکوس داشته باشید روی اون چیزی که دارید گوش میدید، میتونید بذارید رو حالت استرانگ یا قوی که بیشترین حالت نویز کنسلینگ رو داشته باشه و تمام صداهایی که اطراف شما هست تا حد زیادی یا حذف کنه یا ولومشون رو حداقل کم کنه. اما بریم سراغ بررسی بقیه ویژگی‌های هندزفری. از طراحی شروع بکنیم. طراحی کیس ساده، شیک و به خاطر این نوع باز شدن کمی به نظر من جذابه. رنگ کیس سفید کامل نیست، سفید یخچالی نیست، سفیدی که یه تم کرم داخلش هست و جذاب ترش کرده. البته رنگبندی مشکی هم داره. یه دونه تک چراغ داریم که با تغییر رنگش درصد شارژ رو به ما مشخص میکنه یا نمایش میده. یه پورت تایپ سی پایین کیس داریم و باید بگم که یه دکمه هم پشتش داریم که برای ریست کردن هندزفری‌ها به کار میره. کیس جنسش پلاستیک اما از نوع با کیفیت. شارژر وایرلس هم میتونید براش استفاده بکنید و به صورت وایرلس شارژش بکنید. استاندارد ضد رطوبت بودن IPX5 رو هم داره. راجع به باتریش بذارید بهتون بگم که با این کابل تایپ سی میتونید 15 دقیقه‌ای به اندازه شارژش کنید که 3 ساعت بهت پلی بک بده با صدای متوسط. حالا اگه فول شارژ باشه و نویز کنسلینگش رو روشن بذاری، هر کدوم از گوشی‌ها فقط حدوداً 5 ساعت بهت جواب میده. مجموعاً هم میتونید 4 بار این هندزفری رو بذارید تو کیس، شارژ میشه 20 ساعت میتونی ازش استفاده کنی. اما اگه نویز کنسلینگ رو خاموش کنی، این طول مدت استفادهت بیشتر میشه. میتونی 7 ساعت از هندزفری استفاده کنی و جمعش هم طبیعتاً میشه 28 ساعت. از پکیج مربوط به باتری پکیج متوسط و مناسبیه. نه لنگت میذاره، نه ضعیفه، نه خیلی قوی و حرفه‌ای‌تر از بقیه هندزفری‌ها هم رده خودشه. یه نگاهی هم به قرارگیری هندزفری‌ها روی گوش بندازیم. اولا که استیک یا دم هندزفری خیلی کوتاه و جمع و جورتر شده، یه کمی ظریف‌تر نسبت به کامفوباز پرو و کامفوباز 2. چراغش خدا رو شکر سفید، قرمز و آبی خبری نیست، پلیسی نیست و یه تیپس سیلیکونی داره، به اضافه اینکه این قسمت هندزفری هم روی گوش یا توی گوش قرار میگیره. وقتی میذارید خوب کیپ میشه، باعث میشه شما صداهای بیرون رو کمتر بشنوید و این خودش کمک میکنه که نویز کنسلینگ بهتری هم بعداً تجربه کنید. از گوشتون راحت احتمالاً نمیفته و باید بگم که به صورت لمسی میتونید باهاش کار کنید، ولی یه کمی زمان میبره که جای دقیق لمس کردن دستتون بیاد و ممکنه روزهای اول مثلا میخواید 2 بار تپ کنید پلی و پاز انجام بشه، ولی اشتباه با 3 بار تپ کردن دستیار صوتی باز میشه و اینجور اتفاقات احتمال داره بیفته. از تو اپلیکیشن میتونید کاستومایز کنید که گوش سمت چپ و گوش سمت راست هر بار لمس کردن چه کاری و چه دستوری رو انجام بده. یه حسنی که تو طراحیش دیدم اینه که وقتی این پلاستیک رو وردارید، ببینید علاوه بر اینکه یه توری قرمز روی خود هندزفری داریم، توی این پلاستیک هم یه توری مانند
پلاستیکی کار شده. همیشه من بهتون میگم جرم گوش باعث میشه که هندزفری ها خراب بشه، صداشون کیپ بشه و در نهایت دیگه به کارتون نیاد. اینطوری جرم گوش تو این لایه اول باقی میمونه و اگه هر از چندگاه اینو در بیارید و بشورید بدون اینکه پارش کنید خیلی کمک میکنه که جرم وارد قسمت اصلی هندزفری نشه. وقتی دو تا گوشی موبایل داری یا اینکه لپتاپ و گوشی رو هر دو رو معمولا هم میکنی و به جفتشون وصلی، خیلی مهمه که هندزفری به دو تا دیوایس وصل بشه و متاسفانه هندزفریایی که به دو تا دیوایس وصل بشن تو بازار همیشه تنوع کمی دارن. اما خوشبختانه این وان مور کانفوباز آیرو این کار رو انجام میده و این حسن بزرگه چون برای خیلی اهمیت داره. یه نکته مثبت دیگه هم اینه که گوش چپ و راست رو بدون دغدغه و بدون مشکل هر موقع که دلت خواست میتونی رو گوشت بذاری، نخواستی شارژش تموم شد برداری بذاری تو کیس، اون یکی گوش رو برداری که تو مثلا ایرپاد اپل این یه چیز کاملا روتینه، اما تو خیلی از هندزفری‌ها همین جابجایی ساده ممکنه باشه که نیاز به ریست کردن هندزفری باشه تا دوباره اینا با هم پیرشن. دیگه ویژگی‌ها رو بذاریم کنار، بریم یه تست موزیک باهاش بکنیم ببینیم چطوریه. کیفیت صدای خیلی خوبی داره و وقتی رو گوشتونه احساس میکنید که همه چی سر جای خودشه، نقطه ضعف خاصی نداره، ولوم صدا کم نیست، جزئیات صدا مناسبه، تفکیک صدای خوبی داره، ولی یه چیزی انگار کمه، انگار نمک قضیه ریخته نشده. اونم اینه که بیسش نقطه ضعفشه، بیس ضعیفی داره و خیلی قوی و عمیق شنیده نمیشه. پس اگه بخوای یه موزیک انرژیک گوش بدی یا اینکه دوست داشته باشی کلا بیس قوی تو گوشت احساس بکنی، این هندزفری متاسفانه گزینه خوبی برای تو نمیتونه باشه و شاید با تغییر اکولایزر بتونی یک کمی بهترش کنی، ولی در نهایت یه ضعفی وقتی توی صدا باشه همیشه خودشو یه جا نشون میده. اما غیر از بیس بقیه قسمت‌های صدا یا بقیه جزئیات صدا، همینطور ولوم صدا کاملا مناسبه. پس به خاطر ضعیف بودن بیسش و با توجه به قیمت 3 میلیون تومانیش 25 نمره از کیفیت صداش کم میکنیم و نمره 75 رو بهش میدیم. بعد از کیفیت شنیدن موزیک، کیفیت مکالمه حتما براتون اهمیت داره. اینکه وقتی داری با یکی صحبت میکنی صداشو چطوری بشنوی و اون صدای تو رو چطوری بشنوه. تو که صدای طرف عالی میشنوی به خاطر اینکه ولوم هندزفری زیاده، با کیفیت و با جزئیات مناسب بدون اذیت کاملا میشنوی. اما طرف مقابل صدای تو رو چطور میشنوه؟ بهتره یه تستی بکنیم، نه؟ صدایی که دارید میشنوید صدایی که در حال حاضر توسط میکروفون‌های هندزفری داره ضبط میشه. هر دو گوش هندزفری هم رو گوش من هست. من 2-3 ثانیه دیگه یه گوششو برمی‌دارم که تفاوت تک گوش دو گوشم بتونید مقایسه بکنید. منم تستی که خودم کردم به نظرم مکالمه مناسبی داره، ولی در نهایت قضاوت با شماست. خب یه چند ثانیه با تک گوش من صحبت میکنم که ببینید که فرقی داره که یه گوش روی گوش آدم باشه یا هر دو گوش و تو حالت مکالمه کدوم بهتره. یه نگاهی به اپلیکیشن وان مور موزیک بندازیم. داخل اپلیکیشن شارژ هر کدوم از هندزفری‌ها و شارژ کیس رو جداگونه میتونیم ببینیم. راجع به نویز کنسلینگ و اکولایزر بهتون توضیح دادم. فقط تو قسمت اکولایزر بهتون بگم که یه مود داره که 12 تا حالت مختلف هست و بین اونها میتونید انتخاب بکنید و یه گزینه هم هست که به صورت دستی میتونید کاستومایز بکنید، سیو بکنید و اون حالت رو انتخاب بکنید. برمیگردیم تو منوی اصلی. اینجا یه گزینه اسپشیال آدیو یا همون صدای فضایی داره. اون که سرتون رو وقتی تکون بدید در از صدا رو تغییر بده تا جهت شنوایی برای شما اهمیت پیدا کنه. سخت شد توضیحش. آقا اونی که وقتی برمیگردی اینور صدا از گوش راستت بیشتر میشه و صدا از گوش چپت کمتر. چرا؟ چون مثلا سن یا استیج صدا جلوی شما قرار گرفته. که این گزینه تو این هندزفری به نظرم خیلی حرفه‌ای کار نمیکنه. یه چند باری تست کردیم و به این نتیجه رسیدیم کار میکنه ولی ضعیف. یعنی 10-15% شما میتونید اینو حس کنید. یه گزینه و آپشن جدیدی هم تو اپلیکیشن هست به اسم اسمارت لاودنس. خودش توضیح میده برای اینه که اون میزان تریبل و بیس مناسب رو تو ولوم پایین هم حفظ بکنه. خب نظرم راجع به بیسش تو ولوم بالا هم دادم، کلا بیسی نداره هندزفری به نظرم. دیگه تو ولوم پایینم اینو روشن بکنید باز اتفاقی نمیفته. تازه ادجاست هم گذاشته میتونی لولش رو انتخاب بکنی. و راجع به تریبل هم هرچی کم و زیاد کردم تغییر خاصی احساس نکردم. دیگه اگه نهایت بخوایم همه جوره بگیم حالا یه آپشنی گذاشته و کار میکنه، شاید 5% روی صدا تاثیر بذاره و اون 5% هم باز بیشتر روی صدای تریبل. رسیدیم به جنبندی هیلاتلی.
این هنسفری یه جوریه که با شنیدن بعضی ویژگیاش و بعضی بررسیاش آدم جذب میشه به خریدش و یکی دو تا نکته منفی که راجعش میشنوه شاید یکم هل داده بشه به سمت رقیباش. ولی در مجموع من میتونم بگم یکی از گزینه‌های خوب خرید تو بازه 2500 تا 3 تومن هست. اما اگه این بازه یک کمی تغییر کنه و بشه 2 تومن تا 2500 اون موقع ارزش خریدش میره بالا. پس تنها عیبی که میتونم بهش بگیرم اینه که شاید به خاطر جدید بودنش و شاید به خاطر اینکه هنوز تو بازار زیاد نیست قیمتش بالاست و با ویژگی هایی که داره تو این بازه قیمتی ارزش خرید متوسطی داره. اما با توجه به نویز کنسلینگ خوبی که داره خود شرکت اعلام میکنه 42 دسیبل قدرت حذف صدا اطرافشه و همینطور کیفیت ساخت مناسب، اپلیکیشن، قابلیت شخصی سازی و مجموعه ویژگی‌های دیگه مثل باتری و ضدآب بودن و چیزهای دیگه هنسفری خیلی خوب و پرفروشی میشد اگه قیمتش ارزان‌تر. پس امیدوارم قیمتش بیاد پایین تا گزینه خرید مناسب تری باشه. دمتون گرم ویدیو رو تا اینجا دیدید و امیدوارم این بار حتما هیلاتلی شده باشید.